نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه در سوره مبارکه قمر این موضوع اثبات شد که خالق و سازنده کارها، کارساز همه عالم و عالمیان فقط و فقط الله عز و جل است. بقیه مخلوقات توانی ندارن. انا کل شیء خلقناه بقدر. هر یکی که ما آفریدیم یک حدی، یک محدودیتی، یک اندازه‌ای دارد و همه امور را مدبر و متصرف فقط الله عز و جل است. حال در سوره رحمان میخوانیم همان گونه که مدبر و متصرف تمام امور الله عز و جل است، برکات دهنده هم فقط خدای تعالی است. مدعای این سوره در پایان سوره هست تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. برکات را هم فقط خدای تعالی میدهد و غیر از او تعالی کسی برکات دهنده نیست. در این سوره مبارکه ابتدا که با الرحمن شروع شده، الرحمن در واقع مدعای سوره هست به نوعی، چون که الرحمن ذاتی هست که همه خوبی ها و همه خیر و همه نعمت ها از سوی او هست. هم به دشمنان خودش میده، هم به دوستان خودش میده. پس این مدعا هست. بعد از اون علم القرآن در رکوع اول 9 تا دلیل عقلی برای مدعا ما میخوانیم و در رکوع دوم تخویف دنیوی و اخروی هست برای منکرین مدعا و در رکوع سوم بشارت و مژده هست برای کسانی که این مدعا را میپذیرند و قبول میکنند. در این سوره مبارکه الله تعالی ذکر میفرماید نعمتهای بیشماری که بر ما انسانها دارد، اما آغاز میشه با لفظ جلاله الرحمن. الرحمن همانطوری که عرض کردم یکی از صفات جلاله الله عز و جل هست و
بر رحمت عامه الله عزوجل دلالت میکند. ببین رحمت عامه وقتی که میگیم یعنی این رحمت شامل همه میشه، بین مؤمن و غیر مؤمن فرقی نیست، بین دوست و دشمن فرقی نیست، بین موحد و مشرک فرقی نیست، به همه میده. ما در سوره مبارکه فاتحه هم این مطلب را خواندیم که رحمان معنیش این هست که هم به دوستان خودش عطا می کند هم به دشمنان خودش عطا می کند. رحمان به همین خاطر میگن یا رحمان الدنیا، رحمان دنیا میگن چون که در دنیا هیچ نوع امتیازی، هیچ نوع تفاوتی، هیچ نوع فرقی نیست. به مسلمان هم نان میده، به کافر هم میده، به مسلمان هم فرزند و اولاد میده، به کافر هم میده، به مسلمان هم سلامتی و تندرستی میده، به او هم میده. پس همه نعمتهایش عامه هستند. این معنای رحمان است که هیچ فرقی و امتیازی بین مؤمنین و کافرین وجود ندارد. بعد از رحمان ببینید نعمتهای الله تعالی ذکر می فرماید که این نعمتها هم مشترک هستند برای همگان. مثلا علم القرآن، قرآن کتابی هست برای همه هست، الان که مشرک استفاده نمی کند به جای خود، ولی الله عزوجل برای همه این را فرستاده. بله، الرحمن علم القرآن، این خود الرحمن دلیل اول عقلی هست که ببینید به همه لطف داره، به همه کرم داره، به همه عطا می کند. کدوم ذات است که این صفت را داشته باشه؟ علم القرآن، این نعمت روحانی هست. اون ذات رحمان قرآن را آموزش داد، قرآن را تعلیم داد به همه که راه و رسم زندگی را یاد بگیرند، هدایت را که اون هدایت در دنیا هم عزتمندشون میکند، در آخرت هم یاد بگیرند. و دلیل دوم خلق الانسان علمه البیان، الله انسان را آفرید و به انسان بیان آموخت. این بیان یک نعمت بزرگی هست. امکان داره بسیاری از حیوانات باشند، بسیاری از پرندگان باشند، بسیاری از چرندگان باشند که اینها تو دلشون درد دارند، تو دلشون حرف دارند، ولی نمیتونند حرفشون را بزنند. الله عزوجل به انسان این نعمت را داد، نعمت بیان را، که انسان هر چی که تو دلش هست، ما فی الضمیرش هست، میتونه به وسیله بیان، به وسیله زبان ظاهر بکنه. گاهی میبینید حیوانی خیلی بیتابی میکند، یا حیوانی که درد داشته باشه، یا حیوانی که شما بچه هایش را شما اسیر خود بکنید، اون حیوان اینقدر سر و صدا میکنه، چه پرنده‌ای باشه چه غیر پرنده‌ای باشه، او میخواد یه چیزهایی بگه نمیتونه، در درون خودش چیزهایی داره، سراسیمه هست ولی توان را ندارد. اما انسان اگر تو دلش خوشی داره هم ظاهر میکنه، تو دلش غم داره هم ظاهر میکنه، خوب را هم ظاهر میکنه، بد را هم ظاهر میکنه، هر چی که بخواد. این بیان نعمتی کوچکی نیست، لذا این را الله به انسان داده. خلق الانسان علمه البیان، الله انسان را آفرید و به او بیان و توان گفتن را الله تعالی آموخت. این دلیل انفسی بود، دلیل دوم. دلیل سوم آفاقی هست. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله می فرماید خورشید و ماه بحسبان، هر دو طبق یک حسابی جاری هستند.
به حسبان را گفتن متعلق یجریان هستند، ای الشمس والقمر یجریان به حسبان، ماه و خورشید جاری هستند طبق یک حساب دقیق، حسابی که یک ثانیه بالا و پایین نمیشه. چنان نظمی هست که شما میبینید در همون وقت خاص که دیروز طلوع کرد، امروز بناس نیم دقیقه بعد از اون، فردا بناس نیم دقیقه بعد از این، همین وقت در طول سال رعایت میشه. مال خورشید، مال ماه، حساب هفته به دست ماست، حساب ماه به دست ماست، حساب سال به دست ماست. لذا اینها قدرت و نعمت الله عزوجل هستند، دلالت میکنند بر اون معبود به حق، اما انسان کمتر از اینها استفاده میکند، از این دلایل بهره میگیرد. والنجم والشجر یسجدان، و همچنین نجم میگویند به بوته، به گیاهانی که ساق ندارند، گیاهانی که قد ندارند. و شجر به اون نباتاتی میگویند که ساق دارند، قد دارند، مثل خرما، مثل درخت توت، مثل درخت نمیدونم انار، بزرگ میشه. اما نجم اون نباتاتی را میگویند که اونها ساق و قد ندارند، مثلا نبات کدو، بادمجان، اینها دیگه بزرگ نمیشند، قد پیدا نمیکن. پس منظور سبزیجات و الافزار ها هست و شجر و درخت ها هست. یسجدان، همه خدا را سجده میکنند، اما سجده اینها را من شما متوجه نمیشیم. هر یکی از اینها عبادت مخصوصی دارد پیش الله عزوجل، و هم مراد از سجده لازم نیست مثل سجده من شما باشد که سجده ما جبین را به زمین بگذاریم. بعضی ها سجده شون همین قیام است، بعضی ها سجده شون قعده هست، بعضی ها سجده شون رکوع هست. سجده یعنی عبادت، یعنی کرنش، یعنی تواضع. مثلا درختان دائما ایستادند، خدا گفته بیستید، این سجده اون هست. کوها مثل حالت التحیات نشستند، چارپایان مثل حالت رکوع هستند. اینا را علما مطالعه کردند، الان بعضی دقیق هم بعضی نیستن. پس الله تعالی می فرماید هر یکی به عبادت خودش، به طاعت خودش، به نیایش خودش مشغول است. والسماء رفعها ووضع الميزان، الله آسمان را بلند کرد، خیلی بلند. و وضع المیزان، و ترازو را گذاشت، در زمین ترازو را گذاشت. و وضع المیزان به چه معنا هست؟ میزان را بعضی تفسیر کردن به عدل، عدالت، یعنی آسمان را الله سقفی و بلند خلق کرد و روی زمین الله تعالی عدالت گذاشت. عن مجاهد و قتادة و سدی، این مفسرین میگویند ای وضع فی الارض العدل الذي امر به، در زمین اون عدالتی که خدا تک تک ما را امر کرد که عادل باشیم و ظالم نباشیم، اون عدل را در زمین گذاشت. و وضع المیزان، میزان پس عدل هست. اما معیار عدل چیه؟ کدوم کار را ما بکنیم عدل میشه، کدوم کار را بکنیم ظلم میشه. معیار عدل قرآن است. معیار عدل چیه؟ قرآن است. پس میتونیم بگیم و وضع المیزان، از آسمان قرآن را نازل کرد برای زمین، که قرآن واقعا ترازوی عدل است. قرآن اگر کسی به راهنمایی هایش توجه بکند نمیذاره ظلم بکنه. مثلا قرآن میگه جزاء سیئة سیئة بمثله، جزاء سیئه سیئه هست،
جزای کشتن یک نفر کشتن یک نفر کشتن است. ولکم فی القصاص حیات. میفرماید که تعدی نکنید. قرآن میگه که 1,000,000 تومان دادی پس 1,000,000 تومان بگیر، 1,100,000 تومان نگیر که ربا میشه، این ظلمه. پس در هر چیزی، در باب زن و شوهر، مسائل خانوادگی، در مسائل حاکم و رعیت، در مسائل میراث، در مسائل طلاق، نکاح، در معاملات، در معاشرت، هم دیگر را مسخره نکنید، غیبت نکنید، اینش ظلمه، اینش عدله. قرآن اینو مشخص کرده. پس بهترین ترازوی عدل چیه؟ قرآن است. این یک قول. پس معیار عدل قرآن است. الا هذا المیزان القرآن. قرطبی میفرماید لأن فیه بیان ما یحتاج الیه. در قرآن بیان هر چی که ما نیاز داریم هست. و هو قول الحسین بن الفضل. قرطبی. شیخ رحمه الله، حضرت شیخ حسین علی رحمه الله میفرماید که تفسیر میزان به عقله. تفسیر میزان به چیه؟ به عقله. الله در زمین میزان گذاشت، یعنی عقل را حاکم کرد که اگر عقل انسان سلیم باشد، عقل تابع قرآن باشد، خب این عقل چکار میکند؟ میسنجد برابری و نابرابری را، ظلم و عدل را. علی ای حال، ولی منظور از همه چه قرآن باشه، چه عدل باشه، چه عرض کنم خدمت شما که عقل باشه، منظور همه این هست که الله تعالی می فرماید الله در زمین عدل را گذاشت که عدل حاکم باشه. الان شما را خطاب میکنه ای انسان ها، الله تطغوا فی المیزان، در عدالت شما طغیان نکنید که عدالت تبدیل به چی بشه؟ به ظلم بشه. سرکشی نکنید. و اقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا المیزان. وزن را با عدل و با انصاف بسنجید، قائم کنید، راست کنید و در میزان، در عرض کنم که ترازو کمی نکنید، به صورت مساوی هر دو پلهش باشه، یعنی ظلم نکنید. والارض وضعها للانام. الله عز و جل آن ذاتی هست که زمین را گذاشت برای مخلوقات. فیها فاکهة والنخل ذات الاکمام. در این زمین میوه های زیاد هست و همچنین نخل خرما است که ذات الاکمام، اونها دارای غلاف هستند، غلافشون پر از خرما هست. والحب ذو العصف والریحان. و الله عز و جل همچنین حبوبات را که دارای کاه هستند، سبوس دارند، به اصطلاح سبوس دارند. و همچنین ریحان. ریحان میگویند هر آنچه که خوشبو باشد. ریحان به این معنیه که سبزی خاصی ما داریم، سبزی تو سبزی های خوردنی هست، غالبا اسمش ریحانه. این یک قسمی از ریحان است. این ریحان این که قرآن گفته نیست. هر چی که خوشبو باشد بهش میگن ریحان. ببینیم ما دو نوع عرض کنم که به اصطلاح بوته یا علف بگیم داریم. یکی اونه که از اونها حبوبات به دست میاد، مثل گندم، جو هست، برنج هست و خوراکی ها. اصلا بعضی هستند از همین سبزیجات که خوشبو هم، مثل گل. هرچی که خوشبو معطر باشد اونها را چی میگن؟ ریحان میگویند. لذا هم خوشبوها را، هم اونهایی که باعث خوراکی شما هستند، همه را الله از زمین استخراج کرد. فبأي آلاء ربكما تكذبان. به کدام نعمتهای ربتان ای جماعت جنات و انسانها. اینجا صیغه تثنیه هست، خطاب جن و انس را هست. به کدام نعمتهای ربتان شما تکذیب میکنید. کسی سوال کرده بود که در کجای قرآن مجید هست که جنات هم به بهشت می روند
یا به جهنم می روند. بحثی از جنات نیست. شما میگه جنات هم مکلف هستند. شما سوره رحمان را ببینید، خطاب از اول تا آخر با نعمت هایی که الله تعالی ذکر فرموده خطاب متوجه جن و انس است. بعد از رکوع اول که تخویف می آید، تو این تخویف اخرویش هم میاد، ذکر جهنم هم میاد، این برای جن و انس است. بعد از رکوع دوم که تبشیر و مژده هست برای جن و انس است. پس از اینجا استنباط میشه، گرفته میشه که عذاب اگر هست هم برای جن و انس هست، لذت و نعمت اگر هست هم برای جن و انس هست. لذا الله می فرماید فبأي آلاء ربكما تكذبان، به کدام نعمت های ربتان ای جماعت جنات و انسان ها شما تکذیب می کنید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که این آیه را تلاوت فرمودند صحابه کرام ساکت گوش می کردند. آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرمودند که جنات از شما بهترند. وقتی که این آیات برای جنات خوانده شد اونها جواب دادند، چون اینجا خدا سوال می کند به کدوم نعمت ها را شما تکذیب می کنید، کدوم نعمت ها را باور نمی کنید. اونها چه گفتند؟ اونها در جواب گفتند، جوابی که در حدیث آمده، ابن کثیر و روح المعانی ذکر کرده، لا بشیء من نعمك ربنا نکذب فلک الحمد. لا بشیء من نعمك ربنا نکذب فلک الحمد. ای پروردگار به هیچ نعمتی از نعمتهای تو ما منکر نیستیم، تکذیب نمی کنیم. فلک الحمد، همه حمد و ثنا برای تو. لذا بعد از اون صحابه هم گفتن مستحب اینه در بسیاری از آیاتی که الله تعالی استفهام فرموده، سوالی کرده، اون جوابی که لایق و مناسب است یا در حدیث آمده اون جواب را ما زمزمه بکنیم. ما وقتی که آیه را میشنویم بگیم. الله وقتی که میگه فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو حدیث همین جواب آمده، ما هم بگیم لا بشیء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد. بار الها رب ما هیچ نعمتی را ما تکذیب نمی کنی، فلک الحمد. آیات دیگری هستند که جواب دارند، اونجا هم جواب انسان بده. مثلا در سوره تین هست الیس الله باحکم الحاکمین، اونجا بگیم بلا و انا علی ذلك من الشاهدین. خداوند حاکم احکم الحاکمین نیست، چرا نیست؟ منم جز شاهدین هستم. یا مثلا وقتی که الله می فرماید سبح اسم ربک الاعلى، باید بگیم سبحان ربی الاعلى. وقتی که الله میگه سبح اسم ربک العظیم فسبح باسم ربک العظیم، در پایان سوره واقعه است، بگیم سبحان ربی العظیم. لذا این آیاتی که جواب داره، یا آیه وقتی که بهشت و نعمت می آید اونجا از الله سوال بکنیم، وقتی که آیه عذاب و نقمت می آید اونجا به الله پناه ببریم. اینا جز مستحبات است. پس جنات به این مستحب عمل کردن، گفتن پروردگارا هیچ نعمت را تکذیب نمی کنیم، حمد مال تو هست. بله. خلق الانسان من صلصال، دلیل چهارم عقلی. خلق الانسان من صلصال كالفخار، الله آن ذاتی هست که انسان را آفرید از صلصال. صلصال یعنی گل خشک، گل خشک. کالفخار مثل سفال، سفال هم از گل خشک درست میشه، اما تو کوره میبرند و میپزند. لذا الله میفرماید ای انسان ما شما را از این گل خشک آفریدیم، گل خشکی که مثل سفال هست. و خلق الجان من مارج من نار، و جنات را ما آفریدیم من مارج. مارج میگن شعله ای را که در اون دود نباشد، خالص فیه لهب لا دخان، اون شعله خالص که
دخان ندارد، دود ندارد. جن را از اون آفریدیم، از آتش. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ای جماعت جنات و انسان، کدوم نعمت ها را شما تکذیب می کنید؟ رب المشرقین و رب المغربین. الله آزادی است که رب هر دو مشرق است و رب هر دو مغرب. رب هر دو مشرق و هر دو مغرب است. این کلمه در قرآن کریم 3 بار تکرار شده. یه جای الله فرموده رب المشرق والمغرب، یک مشرق و یک مغرب. یه جا فرموده رب المشرقین و رب المغربین، اینجا فرموده. یه جای دیگه فرموده رب المشارق والمغارب. چون مخاطبین قرآن فرق دارند، یکی هست عامی به این مسائل توجه نمی کنند. اون فکر میکنه که مشرق یکی هست، مغرب یکی هست. صبح از این طرف طلوع میکند غروب و عصر این طرف غروب. لذا طرف غرب برایش مغربه، طرف شرق برایش چیه؟ مشرقه. از اینجا طلوع میکنه، اینجا غروب میکنه. خب برای او گفته شده رب المشرق والمغرب. اما بعضی که بیشتر دقت میکنند میدونند که در زمستان از یک ناحیه مشرق، در تابستان از ناحیه دیگه. زمستان از یک زاویه، تابستان از یک زاویه. مثلا در زمستان از این گوشه مشرق، در تابستان از این گوشه مشرق. خب نسبت به اونها چی گفته شده؟ رب المشرق. و همچنین وقتی که غروب میکند در زمستان یک گوشه یک زاویه، در تابستان یک زاویه. دقیق تر نگاه میکند. پس نسبت به او گفته شده رب المشرقین و رب المغربین. اما کسانی که دقت بکنند و ظریفتر نگاه بکنند، اونها میبینند و میدونند، بالخصوص کسانی که ترصد میکنند طلوع خورشید را، غروب خورشید را، اونا میدونه هر روزی خورشید با روز گذشته محل طلوع فرق میکنه. مثلا ما کل مشرق را به 360 قسمت تقسیم میکنیم، هر روزی از یک قسمتی. امروز از اولین، مثلا اول فروردین است به طور مثال، از اولین درجه، فردا از دومی، پس فردا از سومی، همینطور رفته رفته آهسته آهسته میاد تا به زاویه دیگه میرسی. پس برای اونها گفته شده رب المشارق و مغارب گفته شده. علی ای حال، پس رب المشرقین و رب المغربین که گفته، تفسیر مدارک گفته فی الشتاء و الصیف، در زمستان و تابستان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. به کدام نعمت های ربتان ای جماعت جنات و انسان ها شما تکذیب میکنید؟ این دلیل پنجم بود. دلیل ششم، مرج البحرین یلتقیان. الله جاری کرد 2 تا دریا که این 2 تا دریا با هم ملاقات میکنند، با هم برخورد میکنند. اما بین این 2 دریا پرده‌ای هست، حائلی هست، بینهما برزخ، در میان این 2 دریا یک برزخی هست، یک حائل و پرده‌ای هست که لا یبغیان، اینها در هم دیگر فرو نمی روند. یعنی اون آب تو این آب نمیاد، این آب تو این آب نمیره. مراد از این 2 تا دریایی که جاری هست چی هست؟ بعضی گفتند که حقیقتا 2 تا دریا، یکی دریای شور، یکی دریای شیرین، که کجا هستند؟ جاهای مختلفی علما آدرس دادن تو تفسیرهای خودشون. بعضی گفتند که دریای، عرض کنم که فارس و دریای روم. یکی از محققین گفته این در دریای سنگال هست. بعضی گفتن تو هندوستان هم چنین دریایی هست. معلوم میشه از مجموعه تفاسیر که مطالعه میکنی یک جا نیست، چندین جا هست. یک جا دریای شور هست و دریای شیرین، اینها در کنار هم هستند.
در همدیگه فرو نمیروند. یک جای دریای سیاه هست و دریای سفید، رنگها فرق میکنند. میبینی اینها تو موبایل ها شاید دیدید، بعضی دریاها سبزند بعضی ها سیاه، لذا اینها آبها تو هم دیگه میرن ولی دوباره جدا میشن، گویی که بین اینها چی هست؟ یک پرده نامرئی هست. بعضی جاها یک دریا سرد، یک دریا گرمه، این آب سرد و گرم با هم دیگه خلط میشن ولی خلط نمیشن. معلوم میشه که خیلی جاها هستین. اما مفسری به نام علامه شنقیطی رحمه الله که ایشون از مشاهدات خودش نوشته و من عبارتش را برای شما نقل میکنم، ایشون میفرماید ما مجموعه از دوستان حرکت کردیم از یکی از کشورهای افریقایی که به همین دریا بریم و این دریا را پیدا کنیم، لذا رفتیم. میفرماید خیلی جاها این نوع دریاها هست و هذا محقق الوجود فی بعض البلاد، در بسیاری از بلاد این محقق الوجوده، یعنی واقعا دو تا دریا هستند در کنار هم که اینها چی؟ آبشون قاطی نمیشه. و من المواضع التي هو واقع فيها، از اون مواضعی و از اون جاهایی که همین اتفاق افتاده اونجا، المحل الذي يختلط فيه نهر السنغال بالمحيط الاطلسي، اون جایی که دریای سنگال می آید با بحر اطلسی و با محیط اطلسی، اونجا با هم دیگه برخورد میکنن به جنب مدینه سان لوئیس، کنار شهر سان لوئیس. اونجا وقتی که میبینی همین دو دریا هستن، میگه ما با دوستان خودمون رفتیم اونجا، میگه حتی تو این دو دریا خودمون را شستیم. یک دریایی رفتیم دیدیم آب شیرینه، اون طرف دیگه چند کیلومتر رفتیم دیدیم که آبش شور هست. و میگه من خودم نبودم اونجا، اما یکی از دوستان و مرافقینم، همراهان سفرم که اونجا بود، اون رفت دقیق در همون نقطه‌ای که این مرز هست، مرز دریای شور و دریای شیرین. میگه در همون نقطه قرار گرفت، همون جا ایستاد تو دریا و دستهایش را، یک دستش تو دریای شور بود و یک دستش تو دریای چی بود؟ شیرین بود. میگه اون دوستم تعریف میکنه، میگه من به دستم که روی دستم که به طرف دریای شور بود زبان زدم دیدم دریا شوره، این دست دیگرم را زبان زدم دیدم دریا شیرینه. یعنی در یک نقطه ایستاده، این طرف شیرین این طرفش شور. چنانچه میگه جاء احد المرافقین الثقات، یکی از همراهانم که مورد اعتماد است آمد فی محل اختلاطهما، همون جایی که دو دریا با هم قاطی هستند. و انه جالس، نشسته بود تو دریا، یعرف به احدى یدیه، یعرف به احدى یدیه عذبا فراتا، یکی از دستهای خودش را که میچشید خیلی شیرین بود، یعنی اون آبی که روی دست بود، و بالاخرى ملحا اجاجا، دست دیگرش شور و خیلی تلخ. یعنی در یک نقطه فاصله نیم متر یک آب شیرین یک آب تلخ و شوره. پس خیلی ها هستن، این عرض کنم این دریاها در بسیاری جا هستن. همیشون نقل کرده میفرماید که یکی از دانشمندان که دنبال میکرد وجود خدای عزوجل را و دلائل را دنبال میکرد، میگفت که وقتی که چشمم به این آیه سوره مبارکه رحمان افتاد و اینجا درباره دو تا دریا صحبت میکرد که دو تا دریا با هم هستند و آبهایشون در هم دیگه قاطی نمیشوند و آبشون هر یکی به حال خود باقی میمانه، با خودم گفتم اگر این چیزی که تو قرآن آمده اگر راست باشد، پس این دلیل قوی هست بر دو چیز، یکی این که واقعا خدایی هست، دوم این که محمد صلی الله علیه وسلم فرستاده خدا است. چون که محمد که امی بود، به مکتب نرفته بود، ناخوان بود، اون که هیچ جا هم نگشته مگر یکی دو تا سفر تجاری رفته، اون در اون زمان که هیچ امکانات هم نبوده، داره از این مسائل علمی،
و دقایق علمی صحبت میکنه با چه اعتماد به نفسی، پس قطعا به او وحی می آمده و درست میگه اگر این حرف درست باشه. لذا میگه که من رفتم دنبال کردم آیا چنین دریایی هست، رفتم بالاخره دریا را پیدا کردم، نگاه کردم، دیدم بله همونطور که قرآن گفته این دریا هست. از اونجا به بعد به حقانیت اسلام پی بردم که واقعا این کتاب به حق خداست و این پیامبر الهی هست که خودش تا آخر این لحظات این دریا را ندید، اما برای ما چگونه تعریف می کند. لذا الله می فرماید مرج البحرین، الله جاری کرد هر دو دریا را که یلتقیان، به ظاهر با هم دیگه ملاقات می کنند، بینهما برزخ لا یبغیان، بینشان برزخ هست یعنی پرده هست که لا یبغیان، در هم دیگر تعدی نمی کنند، تجاوز نمی کنند، این آب با اون آب خلط نمیشه. فبأي آلاء ربكما تكذبان، به کدام نعمت های ربتان ای جماعت جنات و انسان ها منکرید، تکذیب میکنید. یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، از همین دریاها لؤلؤ و مرجان، مرواریدها و مرجان خارج میشه، البته از دریای شور، منهما من مجموعهما. فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، برای الله عز وجل هست کشتی های منشآت، کشتی هایی که جاری هستند. منشآت کشتی هایی که جوار جاری هستند در دریا. کل اعلام، این کشتی ها به قدری بزرگند مثل کوه. کشتی رو میبینی فکر میکنی جزیره است، از دور نگاه میکنی اون جزیره اسمش چیه، میپرسی میگه اون جزیره نیست، اون کشتیه. فکر میکنی کوهی هست تو دریا، مثل کوه، بلند، وسیع. لذا الله میفرماید فبأي آلاء ربكما تكذبان، به کدوم نعمتهای ربتان ای جماعت جنات و انسانها تکذیب میکنید. خب اینها بودن دلائلی که الله عزوجل بیان فرمود در بخش اول. بعد از این البته هنوز صفات رب العالمین ادامه دارد و بعد از این تخاویف شروع میشه. الله میفرماید کل من علیها فان، هر کسی که بر این زمین هست فانی میشه، یا در این دنیا هست، در این عالم هست، فنا میشه یعنی سیذهبون و یموتون اجمعون، همه میمیرند، همه میروند، همه کوچ میکنند. و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام، میماند آن ربی که ذو الجلال است. ذوالجلال صفت ذاتیه، اکرام صفت اضافیه، یعنی ذوالجلال به خودش مربوطه، خودش جلال داره، عظمت داره. اکرام نسبت به ماها را الله عزوجل اعزاز می فرماید، به ما نعمت میده. بعضی گفتن ذوالجلال و اکرام این یکی از اسماء اعظم است. شما میدونه اسم اعظم صفت خداست. در حدیث آمده وقتی که شما اسم اعظم را بخونید و دعا بکنید دعایتون قبول میشه. بعضی گفتن یا حی و یا قیوم است، بعضی گفتن یا ذوالجلال والاکرام است. همیشه که دعا میکنی بگو یا ذوالجلال والاکرام، لذا دعایت انشاءالله قبول میشه. فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض، از او سؤال میکند، از او میخواهد، مطالبه میکند. هر چی که در آسمان و زمین است، مخلوقات سماوی، مخلوقات ارضی، همه از الله میخواهند، به همه میده. کل یوم هو فی شأن، هر روز یعنی هر لحظه اون در مشغولیت است. شأن یعنی چی؟ مشغولیت. منظور اینه که لحظه ای نیست که برای الله عزوجل العیاذ بالله لحظه استراحت باشه، شب باشه، روز باشه. برای اون که شب و روزی نیست،
برای ما انسان ها هم اگر من حیث المجموع نگاه کنیم، اینجا اگر شب است اون گوشه دنیا روز است، اونجا روز است اینجا شب است. پس الله تعالی هر لحظه به بندگان رسیدگی میکنه. معنیش اینه، تفسیر مدارک نوشته کل وقت و حین یحدث امورا و یجدد احوالا، هر وقت و هر لحظه اموری حادث میشه و کارهای تجدید میشه، احوال تجدید میشه. کما روی عن النبی صلی الله علیه و سلم تلاها، چنانچه روایت شده که رسول الله وقتی که این آیه را خواند کل یوم هو فی شأن فقیل له و ما ذلك الشأن، یا رسول الله این شأن چیه که خدا مشغوله؟ فرمود و قال من شأنه، از شأن الله این است که ان یغفر ذنبا، یک لحظه گناهی را میبخشه، و یفرج کربا، یک لحظه یک مصیبتی را دور میکنه، و یرفع قوما، یک لحظه یک قومی را عزت میده، جایگاه میده، و یضع آخرین، یک لحظه دیگه قومی دیگه را پایین میاره. پس هر لحظه مشکل یکی را حل میکنه، برای یکی مشکل درست میشه. کل یوم هو فی شأن به این معنی است لحظه لحظه، ساعت به ساعت الله تعالی به امور بندگان خودش رسیدگی میکند. فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان. الله از اینجا به بعد مقدمه هست این برای تخویف. الله تخویف بیان میفرماید، ان قریب ما فارغ میشیم برای شما. ایها الثقلان، ای جماعت جنات و انسان ها. ثقلین به جن و انس میگن. ثقل معنی لغویش هست سنگین، ثقیل سنگین را میگن. چرا به جن و انس سنگین میگن؟ والله اعلم. بعضی ها اینطور استنباط کردن، گفتن که اینها در این عالم نسبت به بقیه سنگین ترن، نه از نظر وزن، از نظر جایگاه، چون به اینها الله تعالی عقل و فکر و درایت داده، تکلیف داده، مکلفشون کرده. پس اینها چی هستن؟ بارشون سنگین است، یا خودشون چی هستن؟ از بقیه با شخصیت تر و سنگین تر نسبت به حیوانات، بقیه مخلوقات. بعضی گفتن ثقلان منظور انسان است، هر دوتا انسانن، انسان نیک و بد. سنفرغ لكم ایها الثقلان، انسانهای خوب و بد. ولی این تفسیر ضعیفه، چون در ادامه ما میخوانیم خداوند خطاب میکنه جن و انس را. فبأي آلاء ربكما تكذبان یا معشر الجن والانس، ای جماعت جنات و انسان ها، ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض، اگر می توانید که فرار کنید، در برید از کرانه های آسمان ها و زمین، از گوشه ها و زاویه های آسمان ها و زمین، فانفذوا، شما در برید، فرار کنید، خودتون را نجات بدید. نمیتونید. لا تنفذون الا بسلطان، شما نمیتونید برید مگر بسلطان، یعنی به امر الله. خدای عزوجل اگر امرش باشد و اجازه بدهد بله، و الا شما نمیتوانید در برید. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار. ببین این ذکر هم انسان هم جن در جهنم. یرسل علیکما شواظ من نار. بعضی این اعتراض را میکنن، بعضی اعتراضات بیجا هستن. خب جن خودش از آتش، چطور او را آتش میسوزانه؟ آتش جن را چطور؟ الله وقتی بخواد عذاب بده، برای الله چی مشکله؟ گرچه انسان خودش از خاک، ولی خاک کلوخی بزن تو سرش دردش نمیگیره. ولی بس اینه که الله داره میگه که من اینها را عذاب میدم، میسوزانم، میسوزه دیگه. یرسل علیکما شواظ من نار، بر آنان فرستاده میشه شواظ، شعله‌ای از آتش بر جن و انس که او را میسوزد. و نحاس فلا تنتصران،
خود جهنم الله پناه بده چنین بخشی داره تو حدیث میاد، چنان بخشی چنان خطرناک است آتشش که بقیه اعضای جهنم، بقیه بخشای جهنم از اون قسمت پناه میخواهد، یعنی خود آتش پناه میخواهد. پس چطور جن را الله نمی سوزاند؟ و نحاس، و علاوه از آتش فلزهای گداخته شده هست، منظور فلز ذوب شده هست یا سرب ذوب شده. سرب وقتی که ذوب بشه و ریخته بشه بر مجرم، سبحان الله، اون چی میشه؟ فلا تنتصران. فلا تنتصران معنیش اینه ای جنات و انسان ها، فلا تمتنعان من الله، شما نمیتونید از خداوند خودتون را باز بدارید از عذاب خدا که به شما عذاب نرسه، یا نمیتونید انتقام بگیرید، منظور قدرتی ندارید، پشتیبانی بغیر از الله ندارید. فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. وقت عذاب کی هست؟ زمانی که آسمان شکافته میشه، فکانت وردتا، سرخ میشه. ورد گل سرخ را میگند، گلگون رنگ میشه، گلگون میشه. وردتا چی میشه؟ گلگون میشه، یعنی مانند گل میشه، سرخ. کدهان، مثل دهان میشه. دهان میگویند چرم قرمز رنگی که قرمز شده باشه، رنگ زده شده باشه، قرمز بشه. بعضی اینجا گفتند که اصلا رنگ اصلی آسمان ها قرمز است، ولی الله عزوجل، الله تعالی آسمان را که پیدا کرد، در میان ما و آسمان ها هزاران سال نوری فاصله هست و خدا میدونه در وسط چه عجایب و چه مخلوقاتی هست. ما که آسمان ها را با این فاصله میگیریم، میبینیم آسمان ها را به این رنگ آسمانی میبینیم، و الا اصل رنگش قرمز است. والله اعلم. مثالی گفتم، مثل رگ های دستتون را نگاه کنید، رگ پر از چیه؟ خونه. رنگ خون چیه؟ قرمز است، ولی هر کی رگش را نگاه بکند رگش کبود مانند است، نه؟ رنگش چیه؟ کبوده، تمایل به سبزه. پس در حالی که توش خون قرمز است یا خون سیاه است، ولی به هر حال کبوده. پس اونطور به ظاهر معلوم میشه. بعضو این تکلفی هست، آسمان رنگش هرچی هست، ولی الله میفرماید اون روز این آسمان تکه پاره میشه. اذا السماء انشقت، شکافته میشه و رنگش فکانت وردتن، گلگون میشه، کدهان، مثل چرخ سرخ. فبأي آلاء ربكما تكذبان. این حیبت اون روز، وحشت اون روز. اما الله می فرماید فیومئذ لا يسأل عن ذنبه انس ولا جان. در آن روز از گناه سوال نمیشه هیچ انسانی و نه جنی که چرا گناه کردی، چرا مجرم هستی. خود به خود جرم، گناه از چهرهش میبارد، مشخص از چهرهش که گناهکاره. الله تعالی به اونها سیمایی میدهد، شکلی میدهد که مشخصه. چنانچه تفسیر روح المانی گفته و سیماهم علی ما روی عن الحسن سواد الوجوه. این مجرمین چهرهایشون چی هست؟ سواد الوجوه، سیاه، چهرهش سیاه هست. و زرقت العیون، اما چشمانش کبود. چقدر بد شکل میشه انسان، چشمش سیاه باشه، چشمش کبود باشه و رنگش سیاه باشه. و قیل ما یعلوهم من الکعبة والحزن. بعضی گفتند هم به سیما، هم اینا همه به سیما هستند، ما برای رفون سیمایشون در اون روز معلومه. سیما به خاطر اینکه حزنش و غمش زیاد هست. لذا الله می فرماید که یعرف المجرمون بسیماهم، مجرمان با سیما شناخته میشند.
با علامتی که در چهرهشون هست، یعنی رنگشون متغیر. فیؤخذ بالنواصی والاقدام، این انسانهای مجرم گرفته میشوند، یکی پاهاشون را میگیرد، یکی نواسیشون را میگیرد، یعنی موهای پیشانی، دو نفری دو تا فرشته پرتش میکنن وسط جهنم. بهش گفته میشه تذلیل مجرمین، هذه جهنم التي یکذب بها المجرمین، این اون مجرمون، این اون جهنمی هست که مجرمان این جهنم را تکذیب میکردن. یطوفون بینها و بین حمیم آن، می چرخانند یعنی دور میزنند، میگردانند بین آن جهنم آنها را، و بین حمیم آن، و بین آبجوش آن، یعنی خیلی داغ، آن یعنی داغی خالص خیلی داغ. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خب اینها تخویف بودند، شرایط سخت و بد قیامت برای مجرمین که الله عزوجل من شما را از مجرمین نگرداند. اما در رکوع بعد تبشیر است، مژده است، بشارت است برای اهل تقوا. ببینید این بهشت برای کی هست؟ همون صفت را پیدا کنید. ولمن خاف مقام ربه، ابتدا الله فرموده ولمن خاف مقام ربه، اون انسانی که بترسد. از چی بترسد؟ از قیام امام ربش، از ایستادن و حضور جلوی ربش. مقام رب کجاست؟ موقفه الذي يقف فيه العباد، اون موقفی از میدان حشر و نشر که بندگان اونجا میستند للحساب یوم القیامه، برای حساب. بله، پس وقتی که از اون میترسد فترک المعاصی، معاصی را، من که فقط بترسم دست و پایم بلرزه این کافی نیست، باید گناه را چی بکنم؟ ترک بکنم. لذا الله می فرماید ذواتا افنان، دارای، این نکته را عرض نکردم که جنتان مراد تثنیه نیست، صیغه تثنیه هست، ولی دو تا بهشت، دو تا باغ به هر که بدن، نه، این تثنیه برای تکرار است. شما خواندید که تثنیه برای چی هست؟ تکرار، کرتین بعد مرتین، معنیش اینه دو بار نیست، بار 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 بار، گرچه بیشتر کرات بعد مرات میگن. پس مرتین دو بار را نمیگن، تکرار بار بار را میگوین. پس جنتان هم یعنی انواع بهشت، انواع باغات، باغات متنوع. تثنیه برای چی آمده؟ تکرار آمده. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ذواتا افنان، این بهشت ها دارای انواع هستند. افنان یعنی انواع، انواع مختلف، انواع گوناگون درخت و میوه و غیر اونها. فبأي آلاء ربكما تكذبان. و در این بهشت چی هست؟ فیهما عینان تجریان، در این بهشت ها دو تا چشمه هستند، منظور چشمه های متعددی هستند، ولی در هر یکی دو تا چشمه، دو تا چشمه که علما گفتند یکی اسمش تسنیم هست و یکی اسمش سلسبیل است که هر دو در سوره دهر ذکر می شوند. پس این دو تا چشمه هستن که اهل بهشت از اون میخورن. سبحان الله، اون دو چشمه چه خاصیت هایی دارد. تو تفسیرها نوشته که تسنیم را که انسان بخورد و آب را که بنوشد، اون چشمه آب را، این تبدیل به عرق میشه، از بدن انسان آب خارج میشه، انسان اونجا از فضلات، از دستشویی بلا نسبت فارغه، هرچی میخوره عرق میشه. اما این عرقهایش چنان بوی خوشی دارد که از مشک هم چی هست؟ خوشتر است. لذا الله می فرماید فیهما عینان تجریان فبأي آلاء ربكما تكذبان فیهما من كل فاکهة زوجان،
در آن بهشت از هر میوه انواع مختلف است. گفتیم دیگه تصنیه را به تکرار ما ترجمه میکنیم. انواع مختلف است، فقط دو نوع نیست، انواع مختلف. فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها. اهل بهشت تکیه دادند بر فرش، بر عرض کنم که رخت خوابهایی که بطائنها من استبرق، بطانه میگویند اون آستر را، قسمت پایینی را، پوشی که قسمت پایینی هست، اون از ابریشم چی هست؟ از ابریشم زخیم است. و جن الجنتین دان، معلوم میشه که اون که بالایش هست اون از ابریشم نازک است. و جن الجنتین، نزدیک فرموده الله عزوجل هر دو باغات را، دان نزدیک کردنی. پس هر دو، یعنی همه انواع باغات نزدیک انسان هستند. این نیست که برای باغ چند فرسخ باید بره تا خسته بشه. فیهن قاصرات الطرف لم یطمثهن انس قبلهم ولا جان. الله عزوجل میفرماید در بهشت زنهایی هست، همسرانی هست برای بهشتی ها که قاصرات الطرف، نگاهایشون پایین است، یعنی این طرف اون طرف نگاه نمی کنن. معنیش چیه؟ آیا نامحرم را نگاه نمی کنند؟ مگه تو بهشت این احکام هست؟ تو بهشت دستور هست که ما زنهای دیگر را نگاه نکنیم، زنها دیگه مردها را نگاه نکنن، نامحرم را نگاه نکنن؟ چنین بحثی نیست. اونجا هیچ حکمی از احکام مرتب نیست، هیچ دستوری برای ما تکلیف نشده. پس اینجا معنیش چیه نگاههایشون پایینه؟ علما نوشتند که منظور آیه شریفه این است که این حوری ها، این همسران دلداده شوهرانشان هستند. فقط و فقط اینا شوهرانشون را میبینند، دیگران را اصلا نمیبینند. گویا نسبت به دیگران نگاهشون پایین است، چون در دنیا نگاه پایین به معنی حیا است، به معنی اختصاص است. که یعنی مثلا یک مردی میگه با حیا است، معنیش اینه که هیچ زن نامحرمی را نگاه نمیکنه، فقط همون خانه حلال خودش. زنم همچنین. پس این اون بعدش مد نظر است، یعنی دلداده شوهر، عاشق شوهر. قاصرات الطرف را بعضی مراد گرفتن چی؟ عاشق شوهر و دلداده شوهر هستند. و این حوری ها و این همسران لم یطمثهن انس قبلهم ولا جان، اینا را دست نزده انسانی قبل از این و نه جنی. منظور دست نزده چی؟ به معنی این هست که اینها مخصوص همین شوهران هستند، قبلا زنان کسانی دیگه نبودند. فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان. گویا اینها یاقوت و مرجان هستند. این بیان حسن صورتشون است، زیبایشون هست. چنان زیبا گویا یاقوت و مرجانه. عرض کنم که سنگ سرخ و مرجان هست از نظر درخشندگی، از نظر زیبایی که می درخشند از زیبارویی. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بعضی ها سوال میکنند، سوال هم کردند در گذشته، شاید الانم به ذهن کسانی بیاد که برای خواهران چی هست؟ اینجا هرچی تعریف برای مردان هست، برای زنان چی هست؟ اولا این تعریفات همه نعمتهای بهشت که اختصاصی مال مردها نیستند. این باغات و این ساختمان ها و این عرض کنم لباس های ابریشمی و این گل و سنبل و هر چی هست، اینا مشترک مال همه هست. اما در قرآن کریم در این باب عرض کنم همسر برای مردان تعریف شده، برای زنان چیزی تعریف نشده. البته ما از آیات دیگه استنباط میکنیم که برای زن هر چی هست دلش بخواهد، چون خدا فرموده ولکم فیها ما تشتهی انفسکم،
هر چی که دلت خواست و هر چی که تو دلت هست بخواه، بگو اونجا ولکم ما تدعون، هر چی که شما اونجا بخواهید برای شما فراهم. ولی شاید این برداشت بنده هست، شاید الله عزوجل بسیاری از چیزها، چون ما در دنیا در حالت تکلیف هستیم، یعنی ما مکلفیم به بعضی چیزها، و یکی از اون تکالیفی که الله ما را اینجا به اون مکلف کرده حجب و حیا هست. اینجا الان بعضی چیزها شاید تذکرهشون تی این دنیا مناسب نباشه، اما اونجا یک عالم دیگه هست، اونجا از این بحثا هیچ وجود نداره، بس بعضی از چیزهای اونجا اینجا گفته نمیشه. فقط همین سربسته مختصر کوتاه ولکم فیها ما تشتهی انفسکم، هر چی که مرد بخواد، هر چی که زن بخواد، هر چی که تمنا بکنه، هر چی آرزو در دل داشته باشه آرزوش برآورده میشه، بالاتر از این چی میخواد؟ لذا الله می فرماید که هل جزاء الاحسان الا الاحسان، یعنی نیست جزای احسان مگر احسان. احسان تو در دنیا اخلاص داشتی، الله عزوجل اونجا با تو احسان میکند. احسان در دنیا به چی اطلاق میشه؟ یکی این که احسان عمل را میگند، ما جزاء الاحسان فی العمل الا الاحسان فی الثواب، عمل کردی در عمل خوب بوده احسان داشتی، یعنی فقط برای خدا هر کار را انجام میدادی، احسان به معنی اخلاص دیگه. الله هم احسان میکنه بهت، یعنی ثواب و پاداش بیکران بهت میده. دوم احسان در عقیده، ما جزاء التوحید الا الجنه، وقیل ما جزاء المراد ما جزاء التوحید الا تو در دنیا احسان کردی، موحد بودی، یکتا پرست بودی، الا الاحسان جزای چیه؟ بهشت است، همین بهشتی که الله تعریف میکند. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خب این بهشت مال خاصان بود، مال انسانهای بلند مرتبه مقرب. تو سوره واقعه هم با صراحت بیشتر میخوانیم که نیکان دو گروه هستند، یکی مقربین، یکی اصحاب الیمین، عموم مردم. از اینجا معلوم میشه که اینها هم همون مقربین هستند، از اینجا و من دونهما عموم مردم هستند. الله می فرماید و من دونهما جنتان، بغیر از اون دوتای اولی پایینتر از اون، یعنی چند درجه پایینتر، جنتان انواع دیگری از بهشتی از باغات است. فبأي آلاء ربكما تكذبان، این باغات چه اوصافی دارند؟ الله می فرماید مدهامتان، ادهیمام میگویند یک چیزی که تمایل به سیاهی باشد. مدهامتان به این معنی هست که از دور وقتی که شما باغات بهشت را میبینید اینها سیاه جلوه میدهد، سیاه خودش را نشان میده. این سیاهی کنایه از غلظت درختان، انبوه درختان است. شما یه جایی که زیاد سرسبز باشه از دور نگاه بکنید سیاهی، پس سیاهی کنایه از سیاه درختان زیاد. فبأي آلاء ربكما تكذبان فیهما عینان نضاختان، در اون بهشت چشمهایی هست، یا در اون باغات چشمزارهایی است که نضاختان فواره میزند. فبأي آلاء ربكما تكذبان، ای جماعت جنات و انسانها به کدام نعمتهای ربتان منکرید و آنان را تکذیب میکنید. فیهما فاکهة و نخل و رمان، در آن بهشت میوه هست، خرما هست، انار هست، اما اینها نامشون این هست، کیفیت با اون چی که در دنیا قابل مقایسه نیست. فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام، همچنین برای بهشتیان، برای این عموم بهشتیان
حورهایی هست که اون حورها مقصورند. حور به معنی زن سفید، مقصورند. یک آیه من فیهن خیرات حسان، در اون بهشت خیرات، خیرات اینم صفت زنهاست، زنهای خوبی. حسان یعنی حسان الوجوه، چهرههای بسیار زیبایی دارند. از رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسیدند، حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها، تفسیر این آیه یا رسول الله خیرات حسان یعنی چه؟ حوران بهشتی خیرات حسان هستند. رسول الله فرمود فقال خیرات الاخلاق حسان الوجوه، بحر المحیط. خیرات الاخلاق حسان الوجوه یعنی اخلاق خوب دارند و چهره‌های خوب و زیبا دارند. پس این برای کی هست؟ برای بهشتی ها در قسم عامه هستند، در بهشت هست. حور مقصورات، این خیرات حسان کیا هستند؟ حورهایی هستند که اینها بند شدند در خیمه ها. مقصورات الان شما خواندی قاصرات الطرف، اینجا مقصورات، مقصورات به معنی زندانی نیست. مقصور یعنی محبوس برای همین شوهر، مخصوص همین شوهر، همون معنی دلداده میشه، همون معنی عرض کنم اختصاصی میشه، اختصاص به همین شوهران دارند. فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان، اونها را دست نزده، همخوابی نداشته با آنها هیچ انسانی قبل از آنها، قبل از این بهشتی ها، و نه هیچ جنی. فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر و عبقری حسان، اینها تکیه دادند بر رفرف خضر. رفرف به معنی بالشت های رنگارنگ، بالشت های نگارین، یا عرض کنم خدمت شما پشتی ها، پشتی همون بالشت هست، پشتی های نگارین، رفرف، خضر سبز رنگ هستند، و عبقری و همچنین قالیچه هایی که حسان بسیار زیبا هستند. الرفرف ثياب خضر تتخذ منها المجالس الواحد رفرفه، لباس های سبز رنگی را میگویند که عرض کنم از اونها برای جلسه، به اصطلاح برای مجالس، برای انسانهای با شخصیت چی درست میکنند؟ به اصطلاح کناری که روی اونها مینشینند. یا اینجا مراد عرض کنم که همون پشتی ها هست. و عبقری حسان، قالیچه های بسیار زیبایی هست. فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. وقتی که این همه نعمت هاست به این نتیجه میرسیم که بابرکت هست نام پروردگار تو، یعنی همه برکات از اوست، همه خیرات از اوست. اون ذاتی که ذی الجلال والاکرام هست، صاحب عظمت هست، صاحب بزرگی هست. عرض کردم این صفت ذاتی هست و صاحب اکرام هست، این صفت اضافی است، یعنی دیگران را اکرام میکند، دیگران بر دیگران لطف دارد. خب سوره مبارکه رحمان تمام شد و میرسیم به سوره مبارکه واقعه. در پایان سوره رحمان خواندیم تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. در سوره واقعه تقریبا شبیه همون مدار در آخر میخوانیم. وقتی که برکات در دست الله است، فسبح باسم ربک العظیم. دو جا در پایان این سوره الله فرمود پس ای بنده تسبیح رب عظیمت را بگو. تسبیح به چه معنی؟ یعنی پاکی او را بیان کن از هر شریک، از هر عیب، از همسر و همتا، از فرزند و دختر، پاکی او را بیان کن. خلاصه سوره
واقعه این هست که از اول الله عزوجل مسئله قیامت را از آغاز سوره به عنوان تمهید بیان می فرماید. آغاز می کند با اتفاقی که در قیامت می افتد و بعد از اون الله تعالی سه جماعت را بیان می فرماید: اصحاب الیمین، مقربین، اصحاب الیمین، اصحاب الشمال. ابتدا الله تعالی به صورت اجمال احوالشون را بیان می فرماید: و کنتم ازواجا ثلاثه فاصحاب الیمین ما اصحاب الیمین و اصحاب الشمال و اصحاب المشأمه میمنه مشأمه و مقربون. بعد به تفصیل الله شروع می فرماید: اول مقربین را، بعدا اصحاب الیمین را و بعدا اصحاب شمال را الله تعالی در این سوره مبارکه ذکر می فرماید. و همچنین در پایان سوره مجددا به صورت اجمال این سه گروه ذکر می شوند. در وسط بعضی دلایل توحید که 4 مرتبه از دلایل عقلی و 4 جایگاه از دلایل عقلی بیان می شود که الله تعالی با اون دلایل اثبات می فرماید: فسبح باسم ربک العظیم را، اینکه رب را باید از هر شریک پاک دانست. اذا وقعت الواقعه، این مقدمه هست. الله می فرماید وقتی که اتفاق می افته، اون اتفاق منظور قیامت هست. وقتی که واقع میشه قیامت، لیس لوقعتها کاذبه، این تأکید است. ای انسان ها، وقوع اون قیامت دروغ نیست. لیس لوقعتها، برای وقوع اون، یا اینجا لام به معنی فی هست. لیس لوقعتها ای فی وقعتها، وقوع اون قیامت کذب نیست، خلاف واقع نیست، حقیقتی هست که اتفاق میفته. اون قیامت وقتی که بیاید الله نجات بده، خیلی خطرناک وحشتناک. اما انسانها را بعضی را بالا میبره، بعضی را پایین. خافضة الرافعه، بعضی را پایین میبرد. کسانی که جرم کردند تو دنیا عزیز بودند، ذق انک انت العزیز الکریم، تو دنیا با شخصیت بودند اما به دستور الله عمل نکردند. خافضتون، اینها را پایین میآورد. و کسانی که تو دنیا فقیر بودند، نادار بودند، جایگاهی نداشتند، اونها را بالا میبرد. اذا رجت الارض رجا و بست الجبال بسا، الله می فرماید وقتی که تکان داده میشه زمین تکانی. ابتدا قیامت که شروع میشه با زلزله شروع میشه. اذا زلزلت الارض زلزالها، اون نفخه که دمیده میشه، نفخه که زده میشه، سور زده میشه، زمین به لرزش در میاد. وقتی که زمین به لرزش در بیاد و اخرجت الارض اثقالها، تمام دفینه های خودش را زمین بیرون میندازه، همه انسان ها میان بیرون، چه خبره؟ لذا الله می فرماید اذا رجت الارض رجا، وقتی که به شدت تکان می خورد زمین، تکان خوردنی. و بست الجبال بسا، و کوها پودر می شوند، پودر شدنی. بست ای فتتت فتن، آرد میشه، پودر میشه. حتی صارت کالسویق المسبوس، مثل اون آردی که چی شده اون را پودر کردند و آردش کردند، مثل اون میشه کو. بله. و کنتم ازواجا ثلاثه، شما مجموعه مکلفین جن و انس را شامل میشه. شما 3 گروهید. اول 3 گروه را الله تعالی به صورت خلاصه بیان می فرماید: فاصحاب المیمنه ما اصحاب المیمنه، اصحاب یمین. ما اصحاب المیمنه، چقدر خوبند. این فضیلت اجمالیه. این ما استفهام است، اما استفهام تو اون تفضیل است. استفهام بعدی که درباره مشأمه است
تو اون مذمت است. چرا یکی تفضیل یکی مذمت؟ خب از سیاق معلوم میشه. اونی که اصحاب الیمین قابل چی هست؟ قابل تعریف هست. اونی که اصحاب الشمال قابل نکوهش هست. لذا الله می فرماید فاصحاب المیمنه ما اصحاب المیمنه، اصحاب یمین چه زیباست اصحاب یمین. و اصحاب المشأمه ما اصحاب المشأمه، کفار مراد هستند. اصحاب الشمال اونایی که اعمال نامه به دست چپ گرفتند، چه بد است چه نازیباست اصحاب مشأمه. والسابقون السابقون اولئک المقربون. الله می فرماید اونهایی که سبقت کردند و سبقت کردند. سابقون این از اون پیشی بگیر، اون از این پیشی میگیره. پس سابقین که از همدیگه سبقت میگیرند، از همدیگه پیشی میگیرند. مراد انبیا هستند، صدیقین هستند، شهدا هستند، خاصان هستند. الله خواص را بیان می فرماید اولئک المقربون، اینها مقربین دربار رب العالمین هستند. فی جنات النعیم، اینها در باغاتی هستند که سراپا نعمت، یعنی از اول تا آخر بغیر از نعمت چیزی دیگه شما نمی بینید. خب اینها چقدر هستند جمعیتشون؟ الله می فرماید ثلة من الاولین و قلیل من الاخرین. این سابقون، این مقربون یک دسته بزرگ هستند. ثله دسته بزرگ را میگن، از اولین از پیشینیان، و قلیل من الاخرین از آخرین تعداد کمی هستند. پس ببینید یک تفسیرش که ظاهرا هر کسی نگاه میکنه همینه که ثلتون دسته بزرگ یعنی از امتهای پیشین و از امت ما کم هستند. گرچه دل انسان یه مقداری نگران میشه ولی خب توجیهی هم داره. اون اینه که در این امت ما یک پیغمبر بوده صلی الله علیه و سلم، اما در امتهای دیگر هزاران و ده ها هزار پیغمبر بوده. پس اونا همه انبیا را نگاه کنید، صدیقین اونها را نگاه کنید، جمعیت خیلی زیادی هست. به این خاطر در مقربین از امتهای پیشین بیشتر است و از این امت خاصان که تعدادشون زیاد نیستند اینها هستند. اما بعضی معتقدند که مراد از ثلة من الاولین و قلیل من الاخرین اینجا بحث امتهای دیگه نیست. اولین یعنی اولین همین امت، آخرین همین امت. منظور این است که جمعیت بزرگی از اولین، از خیر القرون، از زمان رسول الله، از زمان صحابه، تابعین، تبع تابعین، از اون زمان در میان مقربین مقرب زیاد است. اما انسانهای آخر الزمان الله نجات بده همه در فتنه ها گرفتار هستند. اصحاب الیمینشون هم کم هستند اما مقربین که خیلی کمند. چنانچه تفسیر مظهری نوشته فالقول الثانی فی هذا المقام و هو الراجح. تفسیر ابن کثیر نوشته قول راجح هم همینه، و هو ان یکون المراد بقوله ثلة من الاولین، دسته بزرگی از اولین، یعنی من صدر هذه الامه، از صدر این امت، از اول این امت دسته بزرگی است. و قلیل من الاخرین ای من هذه الامه، از این امت آخرینشون کم هستند. علی ای حال علی سرور موضونت، اینها بر تختهایی هستند که موضونت کنار هم گذاشته شدن، چیده شدن. متکئین علیها متقابلین، تکیه دادن بر آن تختها، متقابلین روبروی هم هستند، نشستند و صحبت میکنند، جلسه دارند. یطوف علیهم ولدان مخلدون، بر آنها دور میزنند، میچرخند بچه هایی که مخلدون همیشه بچه هستند. اونا یه وقتی بزرگ نمیشن چون اونا برای خدمتند، به همین سن خدمت
میمانند به اکواب و اباریق، با جامهای و اباریق جمع ابریق است. ابریق اون ظرفی را میگویند که تو اون نوشیدنی چیزی میگذارند، شراب چیزی میگذارند و خرطوم داره، لوله به اصطلاح داره، خرطوم داره، له خرطوم. و کأس من معین، و همچنین جامی از شراب خالص، از شراب خالص اونجا برای اونها هست. لا یصدعون، از این شراب که بخورند الله می فرماید لا یصدعون عنها ولا ینزفون، سردرد نمیگیرند از آن. ولا ینزفون معنیش اینه که سرگیچه هم نمیشوند. ای لا تصدع رؤوسهم من شربها، سرشون درد نمیگیرد از نوشیدنش. ولا یغلب علی عقولهم ولا یسکرون منها، بر عقلشون غالب نمیاد، سکر و نشگی بر اونها نمیاد. و فاکهة مما یتخیرون، میوهی که اونها خودشون انتخاب میکنند. و لحم طیر مما یشتهون، گوشت پرنده، اون گوشتی که دلشون بخواد. پرنده شکاری خیلی گوشتش لذیذه. و حور عین، و همچنین برای اونها حور هست، حوری هایی که چشمهای درشت دارند، که امثال اللؤلؤ المکنون، مثل مرواریدی که پوشیده شده و مخفی شده. چون مروارید خیلی چی هست؟ خیلی درخشنده است، زود غبار بر اون منشیند. لذا کسی که واقعا قدردان مروارید باشد، قدردان طلا باشد، اون را چکار میکند؟ در همون جعبه مخصوصش میگذارد، در اون بقچه مخصوصش میگذارد که گرد و خاک نگیرد، غبار ننشیند. وقتی که اون بقچه را باز میکنی، جعبهش را باز میکنی، سبحان الله چه درخشندگی دارد. پس که امثال اللؤلؤ المکنون. یک تشبیه دیگری هم عرض بکنم که خانم هایی که الله به اونها دستور داده در این دنیا حجاب داشته باشد، مثال اونها هم در همین دنیا لؤلؤ مکنون است. یعنی اون مرواریدی که واقعا می درخشد باید در بقچه بماند. هر چیزی که ارزشمند باشد او را چیکار میکنم؟ تو بقچه میگذارم. بعضی مردم هستن که چیزهای خودشون را ارزش میدن، مثلا یکی سکه‌ای دارد، طلایی دارد، تو 3 تا پوش میبنده، 3 تا بقچه و 3 تا عرض کنم غلاف برای اون چی میکند؟ درست میکنه. از این باز میکنی تو دیگری هست، از او باز میکنی تو دیگری هست. لذا پس کسانی را اسلام گفته که در پرده بمانند که واقعا ارزشمندند، واقعا اسلام برای اونها ارزش قائله، مثل مروارید هستند، مثل لؤلؤ مکنون هستند. ارزشی که داشته نباشه هر جا خودش را نشون بده. لذا الله می فرماید جزاء بما كانوا یعملون، این سبب ظاهری هست، این جزا و پاداش به سبب عمل کردشون هست. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثیما، اینها در اون بهشت لغو نمیشنوه. انسان تو این دنیا گاهی همه چیز داره، اما یک حرفی که میشنود همون یک حرف خاطرش را مکدر میکند، ذهنش را مشغول میکند، ناراحتش میکنه. اونجا هیچ حرفی که ناراحت بشه نیست، ولا تعثیما، گناه هم نیست، خلاف هم نیست، الا قیلا سلاما سلاما، مگر سخن محبت. سلام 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 محبت میاره، خوش آمدگویی هست، محبت هست، عرض کنم که اکرام هم دیگه هست. لذا این چی میاره؟ محبت میاره. و اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، بعد از اصحاب یمین الله، بعد از مقربون الله عزوجل اصحاب یمین را ذکر میفرماید. دست راستی ها را، اونهایی که نامه اعمالشون به دست راست هست، الله میفرما ما اصحاب الیمین، چقدر زیبا هستند، چقدر خوبه حالت اصحاب یمین. فی صدر مخضود و طلح منضود، الله میفرماید اینها در درختان، زیر درختان یا در کنار درختان کنر هستند. صدر که مخضود، معمولا کنرهای دنیا کسانی که درخت صدر و درخت کنر دیده خیلی خار دارند،
مخضود من بدون خار، میوه خوبی هست اما چیدنش زحمت دارد. اونجا خار نداره، مخضود یعنی خالی از خار هستند. و طلح منضود، و همچنین موز که ته به ته هستند، سر به سر چطور خوب زیبا چیده شدند. و ظل ممدود، و سایه طولانی، و ماء مسکوب، و آبی که اونجا میریزند، ریخته میشه برایش از تو ظرف، از تو پارچ به اصطلاح. و فاکهة کثیره، و الله می فرماید میوه های بسیار زیادی که لا مقطوعه ولا ممنوعه، نه اینها قطع میشن، بعضی میوه ها در دنیا در موسم خاص قطع میشن، ولا ممنوعه، هیچ کسی جلوگیری نمیشه از این میوه ها. و فرش مرفوعه، اونجا برای انسان فرش بلند مرتبه هست. مراد از فرش از کنم که همسران هستند که تشبیه داده شدن به رخت خواب. فرش رخت خواب را میگن به دلیل از کنم که اینکه اونها همیشه با انسان، با مرد یا با زوج خودشون، مرد با زن، زن با مرد، روی رخت خواب همیشه استراحت میکنن. به این خاطر تشبیه به فرش داده شدن. انا انشأناهن انشاء، الله میفرماید ما اونها را ایجاد کردیم ایجاد کردنی. اما بعضی گفتن اینجا فرش منظور همون رخت خواب است. خب رخت خواب حتما مکان نه مکینی داره، اون مقدر است که بر این رخت خواب ها همسرانی هست که این همسران انا انشأناهن، یعنی ما از آغاز از ابتدا اونها را درست کردیم. اینجا اشاره به این هست که حوری ها چنین مخلوقی نیست که از دنیا رفته اونجا، همونجا خدا اینها را خلق میکنه. این همسران دنیا اینها جایگاه خودشون را دارند، ولی اونها را الله میفرماید انا انشأناهن انشاء، ای ابتدأناهن ابتداء جدیدا، ما اونها را از ابتدا آغاز کردیم. فجعلناهن ابکارا، الله میفرماید ما اونها را باکره قرار دادیم. عربا اطرابا، عربا یعنی محب به این معنی که با شوهرانشون محبت دارند، عشق و علاقه دارند. اطرابا هم سن و سال هستند، لاصحاب الیمین، برای اصحاب یمین، یعنی از نظر سن و سال و عمر اینها نزدیک هم هستند. ثلة من الاولین و ثلة من الاخرین، اینها یک دسته و یک گروه هستند از اولین این امت و آخرین این امت، یا اینکه اولین امتهای پیشین و آخرین امتهای بعدی. صدق الله العظیم. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.